به این تصویر پیکسلی از صورت میمون نگاه کنید. خیلی راحت میتونید ازش یه اسکرین شات بگیرید و ذخیره‌اش کنید. پیشنهادم اینه که حتما این کارو بکنید، چون به نظر میرسه که نزدیک به 1,200,000 دلار قیمت داره. درست شنیدین، 1,200,000 دلار. این تنها یکی از ایده های عجیب و غریبیه که توی دنیای پرتب و تاب رمزارزها وجود داره و به نظر میرسه که پول خیلی زیادی هم توشه. نکته جذابش اینه که به لطف این رمزارزها و NFT نحوه تعامل ما با دنیا و جوری که هنر، بازی‌های ویدیویی و میم‌ها رو تجربه می‌کنیم به صورت انقلابی در حال تغییره. اما NFT چیه؟ توی این ویدیو از زومیت به این سوال جواب میدیم. خب تا یادم نرفته، اسپانسر این ویدیو که صرافی بیت 24 و صرافی اکسچینج هستن رو بهتون معرفی بکنم. این دو تا صرافی به یک مجموعه تعلق دارن اما نحوه کارشون متفاوته. بیت 24 به صورت دایرکت کار میکنه و امکان خرید و فروش بیشتر از 250 تا ارز دیجیتال رو فراهم کرده. برای شارژ سریع کیف پول خودتون هم مخصوصا برای خرید تتر میتونید ازش استفاده بکنید. اکسچینج به صورت پی تو پی کار میکنه و در اصل یک بازار معاملاتیه که در مقایسه با بقیه صرافی‌های ایرانی بیشترین تعداد بازار معاملاتی و کمترین کارمزد رو داره که فقط 0.1%. مزیت این دو تا صرافی هم آموزش محور بودنشونه، به طوری که خیلی حرفه‌ای برای کاربراشون محتوای آموزشی تولید میکنن. NFT در واقع ترجمهش میشه توکن غیرقابل معاوضه. NFT در واقع یه رکورد توی دیتابیس بلاکچین اتریومه که به یه دارایی دیجیتال منحصر به فرد خاص اشاره میکنه. این دارایی دیجیتال میتونه یه آهنگ، یه فایل گیف یا یه مثل همین میمونه یه تصویر دیجیتالی در واقع دیجیتال آرت باشه. یکم نامفهوم به نظر میرسه، درسته؟ بذارید یکم توضیح بدم، اما قبلش یه چیزی رو بگم بهتون. در صورت نیاز میتونید توی زومیت درباره رمزارزها و بلاکچین سرچ بکنید و مطالعه بکنید. ارزش بیت کوین بر اساس کمبود عرضه و عدم قطعیت ریاضیاتی که توی بلاکچین وجود داره تعیین میشه و دولت‌ها هم نمیتونن با چاپ پول قیمتش رو کنترل بکنن و دفتر حسابرسی هم کاملا امنه. NFT ها از همین ویژگی برای ارائه سند قابل اعتماد درباره مبدأ و مالکیت دارایی‌های دیجیتالی استفاده میکنن. NFT کار هنری نیست، بلکه یک گواهینامه است که برای همیشه توی بلاکچین هک میشه و یک مدرک گرانبها از منشأ و اصالت کار محسوب میشه. میدونم هنوز گیج کننده و گنگه. بذارید برگردم به همون میمون پیکسلی و چند تا مثال دیگه بزنم تا مسئله روشن‌تر بشه. خب گربه نیان رو یادتون میاد؟ یک گیف از یک گربه چاق بود که بدنش به نون تست شباهت داشت و توی آسمون کنار ستاره ها در حال پرواز کردن بود. گربه نیان رو کریس تورس توی سال 2011 به مناسبت 10 سالگی گیف اصلیش طراحی کرد که به کمک جادوی NFT ها به مبلغ 300 اتریوم فروخته شد که چیزی حدود 590,000 دلار میشه. 590,000 دلار هم یعنی یه خونه 3 خوابه توی لس آنجلس. این اتفاق اونقدر مضحک و غیر قابل پیش بینی بود که خود تورس هم شوکه شده بود و بعداً گفته بود که راستش من از موفقیت و فروش این گیف خیلی شگفت زده شدم. البته خیلی هم خوشحال شدم که تونستم یه راه درآمدزایی جدید توی صنعت طراحی میم ها باز کنم. تنها تصاویر حیوانات خفن و عجیب غریب نیست که داره توی دنیای NFT ها درآمدزایی میکنه، بلکه ویدیوهای کوتاه از جمله مثلا صحنه‌های ورزشی هم به شدت محبوبن. مثلا یکی از صحنه‌های اسلم دانک لبران جیمز توی بازی‌های NBA نزدیک به 208,000 دلار به فروش رسیده. محبوبیت این تجارت اونقدر زیاده که بهترین صحنه‌های لیگ ملی بسکتبال ایالات متحده با برند NBA تاپ شاتس به فروش میرسن و خیلی در واقع شروع کردن به جمع کردن کلکسیونی از ویدیوهای این لحظه‌های خاص. دقیقاً همین مسئله توی ویدیوها وجود داره. سرمایه‌گذارا هفته نزدیک به 100 میلیون دلار واسه خرید این ویدیوها خرج میکنن و خیلی هم باهاش فخر میفروشن. جسی شوارتز، کسی که ویدیوی لبران جیمز رو خریده، به صورت واضح اومده توی بایو توییترش نوشته که خریدار گرونترین تاپ شات NBA و البته خیلی هم عقیده دارن که این کارو واسه شوآف انجام داده که خب چرا که نه؟ حتما خودتونم میدونین که تمام این دارایی‌های دیجیتالی که بهشون اشاره شد مثل ویدیوهای لبران جیمز به صورت رایگان توی تمام فضای اینترنت وجود دارن و شما میتونین راحت اونا رو دانلود بکنید. اما دانلود کردن اونا به این معنی نیست که شما صاحبش هستین و NFT ها همونطور که قبلا گفتم در واقع معادل یه رکورد توی دیتابیس بلاکچین اتریوم هستن. اینا در واقع ثابت میکنن صاحب واقعی این دارایی دیجیتال کیه. پس هر کس اونو دانلود کنه در واقع یه کپی از نسخه اصلی داره بدون اینکه صاحبش باشه.
اما NFT یه سری مزیت‌ها هم داره. برای مثال NBA تاپ شاتس که توسط یه شرکت خلاق و پیشرو به اسم دپر لبس ایجاد شده، الان روی سیستمی برای تقسیم سود و درآمد با NBA و اتحادیه بازیکنان کار میکنه. این سیستم جدید در واقع داره سازوکاری رو مهیا میکنه که به کمک اون طرفدارای هر تیم به صورت مستقیم از تیم یا بازیکن محبوبشون حمایت مالی بکنن. مارک کیوبن، میلیاردر و مالک تیم بسکتبال دالاس، گفته این تاپ شات و این ایده جدید احتمالاً در چند سال آینده مهمترین منبع درآمد باشگاه‌ها و بازیکنان خواهد شد. خب حالا بیایید کمی هم با معنی عبارت توکن غیرقابل معاوضه آشنا بشیم. برای فهمیدن معنی کلمه غیرقابل معاوضه اول باید ببینیم که قابل معاوضه یعنی چی. دارایی‌های قابل معاوضه از واحدهای گسسته و منحصر به فردی تشکیل شدن که هیچ کدوم از این واحدها قابل تشخیص از واحد مشابهش نیستن و تاریخچه‌شون هم اهمیتی نداره. طلا یه مثال عالی در این مورده، اما یکی از ملموس‌ترین موارد پوله. دو تا اسکناس 10,000 تومانی رو در نظر بگیرید. این دوتا عین همن و با هم برابرن، یعنی قابل معاوضه‌ن. یه مثال دیگه هم اینه که اگه شما یه تراول 50,000 تومانی از کسی بگیرید و 5 تا اسکناس 10,000 تومانی بهش بدین، یعنی اون رو به واحدهای کوچیک‌تر تبدیل کردین و هیچ اتفاقی در مجموع دارایی‌های شما دو نفر نیفتاده و فرق خاصی هم ایجاد نشده و سابقه چرخش این پول‌ها هم اهمیتی نداره. قابل معاوضه بودن باعث تطبیق پذیری میشه و میتونه یک معیار ثابت تعیین ارزش در معاملات بین طرفین باشه. حالا مفهوم غیرقابل معاوضه بودن مشخص میشه. توکن های غیرقابل معاوضه منحصر به فردن و نمیشه اونها رو به واحدهای کوچکتر مثلا 2 قسمت تقسیم کرد. به عبارت دیگه اصلی ترین دلیل ارزش NFT منحصر به فرد بودن اونه. 2 تا NFT مختلف رو نمیشه با هم مبادله یا اون رو به بخشای کوچکتری تقسیم کرد، مگر اینکه بخواید ارزشش رو کم بکنید. برای مثال شما نمیتونید یه اثر هنری رو از وسط نصف کنید، چون در این صورت اون اثر کامل نیست و در حقیقت چیزی که یه NFT رو ارزشمند میکنه اصالت و منحصر به فرد بودن اونه. حالا دیگه فکر کنم مشخص شد که چرا NFT ها ارزشمندن. تصویر پیکسلی اول ویدیو یادتونه؟ این کار یکی از 10,000 عکس مجموعی به نام کریپتو پانکسه که توسط استودیو لاوا لب توی سال 2017 طراحی و منتشر شده و هدفش تجربه انتشار آثار هنری بر بستر بلاکچین و به کمک NFT ها بوده. به هر کدوم از این تصاویر یه آدرس منحصر به فرد توی بلاکچین اتریوم اختصاص داده شده بود و اونا رو برای کاربران کیف پول اتریوم به صورت رایگان منتشر کرده بودن. اما از سال 2017 تا الان وضعیت کریپتو پانک ها خیلی تغییر کرده و محدودیت های تعدادشون به 10,000 تا و وضعیت خاصشون به عنوان اولین نمادهای رمزنگاری اولیه اونا رو خیلی ارزشمند کرده و حالا بعضی از این آیکون های کمیاب مثل همین میمونه به خاطر جزئیات NFT های اونا در بازارهای دیگه با قیمت پایه 18,000 دلار به فروش میرسن. بر اساس همین ویژگی هاست که قیمت تمام مجموعه کریپتو پانک الان به بیشتر از 100 میلیون دلار رسیده. شاید به خودتون بگین که واقعا خیلی خنده داره که یک آیکون پیکسلی از یه میمون اینقدر گرون باشه. خب حرف شما درسته، اما این مسئله فقط مربوط به آیکون های پیکسلی و آثار دیجیتالی نیست و دنیای هنر همیشه پر بوده از خبرهای دیوانه کننده. برای مثال مجسمه‌ساز معروف آمریکایی به اسم جف کونز یکی از گرون قیمت ترین هنرمندان زنده دنیاست و از لحاظ ارزش آثارش دارای چندین رکورد قیمته. مجسمه خرگوش کونز توی حراج نیویورک با قیمتی بیشتر از 91 میلیون دلار به فروش رسیده. رشد NFT ها میتونه باعث یه چرخش مثبت در الگو و رفتار هنرمندانی بشه که به واسطه وفاداری طرفدارانشون کارهاشون بازخرید میشه و همه اینا به لطف کدنویسی های هوشمندانه‌ایه که توی NFT ها وجود داره. ایجاد محدودیت‌های ساختگی توی دنیایی که کپی پیست کردن آثار دیجیتال کاملا رایگانه یک کابوس برای هنرمندان محسوب میشه. واسه همین حالا هنرمندان بیشتری دارن به استفاده از NFT ها فکر میکنن. گرایمز همسر ایلان ماسک توی یه حراجی تونست NFT کار جدیدش رو نزدیک به 6 میلیون دلار بفروشه. تازه این زیاد گرون نیست. بلو موزیسین معروف تونست NFT آلبومش رو توی کمتر از 24 ساعت به قیمت 11.5 میلیون دلار به فروش برسونه. خبر فروش یک آیکون میمون به قیمت 1.2 میلیون دلار مضحکه، اما وقتی به آثار هنری هنرمندانی فکر میکنیم که گاهی برای خلق یه اثر سالها وقت میذارن، میفهمیم که حالا NFT میتونه ارزش واقعی کارهاشون رو نشون بده.
تو دنیای مجازی هم از این خرید و فروش ها انجام میشه. مثلا یه نفر توی بازی مجازی دیسنترالند اومد 64 منطقه مختلف رو خرید و بعد با ساخت و ساز به خاطر طراحی که در واقع توی اونجا انجام داده بود اومد NFT اون رو $80,000 فروخت. یه نفر دیگه هم یه بخشی از پیست مجازی فرمول 1 توی موناکو رو $222,000 خرید و با این کار 5% سود سهام و پول بلیت مسابقه گیم را توی این پیست رو دریافت کرد. الان NFT داره یه راهی برای ایجاد محدودیت، تعیین اصالت و تاریخچه دارایی‌های دیجیتال به کمک بلاکچین تبدیل میشه و بعضیا اومدن با تیزهوشی توی این بستر سرمایه‌گذاری کردن. شما چی؟ هنوز اقدام کردید یا نه؟